تصور کن دور از جونت مردی، بدنت زیر خرواره ها خاکه، گوشیت خاموش، قلبت دیگه نمیزنه، نفسی تو سینت نیست، اما یه روز مادرت بی هوا یه نوتیفیکیشن میگیره حسین دوباره آنلاین شد، بازش میکنه یه پیام جدید از تو اومد. مامان هنوزم میخوام بدونم غذا چی درست کردی. نه اشتباه تایپی داره، نه لحنش فرق کرده، نه حتی مکسش عجیب به نظر میرسه. صدا، نوشته، عکس پروفایل، حتی ایموجی‌ها دقیقاً همونیه که همیشه ازت میدیدن. اما تو مردی. اون کیه اون طرف؟ یه روح دیجیتال، یه شبیه ساز ترسناک، یه جعلی که فقط ظاهر توه. این داستان ترسناک نیست، واقعیه. هوش مصنوعی امروز داره خاطرات، نوشته‌ها، صداها و ویدیوهای ما رو ذخیره میکنه و شرکت‌هایی هستن که همین حالا نسخه‌های دیجیتالی آدم‌های مرده رو میسازن و میفروشن. تو این ویدیو قراره یه دنیای واقعی ولی شوکه کننده رو بررسی کنیم، مثل پروژه رپلیکا یا پروژه دیسمبر، تا فناوری هایی که اوپن ای آی و سامسونگ و مایکروسافت دارن میسازن. و این سوال بزرگ، آیا حاضری بعد از مرگت هنوز آنلاین باشی؟ اگه اهل تکنولوژی، امنیت و چیزایی هستی که شب نمیذاره بخوابی، همین الان دیلی گیک چالش رو سابسکرایب کن و بزن. زنده شدن دیجیتالی یعنی چی؟ تا چند سال پیش مرگ یعنی پایان همه چی، اما حالا فقط ممکنه پایان فیزیکی باشه. دیجیتال ایمورتالیتی یعنی چی؟ یعنی ساختن یه نسخه هوش مصنوعی از یه فرد واقعی بر اساس چت‌ها، صداها، عکس‌ها، ویدیوها، ایمیل ها، توییت ها، حتی جستجوهای گوگل. اون وقت یه مدل زبانی مثل چت جی پی تی یا همون جی پی تی 4 که الان داره کار میکنه، آموزش میبینه که شبیه تو حرف بزن، یه موتور صوتی صدای تو رو تقلید میکنه، یه الگوریتم تشخیص تصویر صورت تو میسازه و یه سیستم دیگه شخصیت تو درک میکنه. نتیجه یه توی مجازی که حتی مادرت شاید نتونه فرقش رو خودت بفهم. این فقط یه تئوری نیست، سالها شرکت‌ها دارن روش کار میکنن، حتی بعضی‌هاشون دارن این سرویس رو میفروشن. مثال‌های واقعی بزنیم که ببینی این داستان چقدر. رپلیکا هوش مصنوعی که برای عشق ساخته شد. تو سال 2015 یه برنامه‌نویس روس دوست نزدیکش رو توی تصادف از دست، ولی نتونست با مرگش کنار بیاد. تصمیم گرفت همه چت‌ها، پیامک‌ها، عکس‌ها، صداها رو بده به یه هوش مصنوعی. نتیجه چی شد؟ یه چت‌بات که دقیقاً مثل رفیق اون دوستمون حرف میزد، همون شوخی‌ها، همون لحن، همون طرز فکر. اولش فقط برای دلخوشی ساخته شد، ولی وقتی دید کار میکنه تصمیم گرفت پروژه رو عمومی کنه و اسمش شد رپلیکا. الان میلیون ها نفر توی رپلیکا دارن با شخصیت‌های هوش مصنوعی زندگی میکنن. بعضی‌هاشون باهاشون دوست میشن، بعضی‌ها عاشقشون میشن، بعضی‌ها باهاشون درد و دل میکنن و بعضی‌ها حتی یه نسخه از عزیز از دست رفته‌شون رو بازسازی میکنن. حالا تصور کن یه مادر که پسرش رو از دست داده شبها با رپلیکا حرف میزنه، فقط چون هنوز یه جایی یه چیزی هست که صدای پسرش رو براش تکرار. واقعا این تسکین دهنده است یا فقط یه بازی با ذهن؟ اینجاست که میریم سراغ پروژه‌های حتی ترسناکتر. پروژه دیسمبر یا شبیه سازی مرگبار. پروژه دیسمبر توسط یه برنامه‌نویس مستقل ساخته شد که بر اساس جی پی تی 3 طراحی شده بود و برای شبیه سازی افراد واقعی کار میشد. تو چت‌های یه نفر رو بهش میدادی، فقط یه بیوگرافی مختصر، و بر اساس جی پی تی اون یه نسخه مجازی از اون شخصیت میساخت که باهات حرف میزد. و این یکی با احساسات بازی. یه زن شوهرش رو از دست داده بود، همه پیامکاشو داد به پروژه دیسمبر. بعد چند ساعت یه نسخه مجازی از شوهرش باهاش چت میکرد. عزیزم من اینجام، نترس، هیچ جا نرفتم. زن اشک میریخت، دلش گرم میشد، ولی یه جای تو چت مدل نوشت من میدونم که مردم ولی نذار این مکالمه تموم. اون لحظه زن گفت انگار دوباره همسرش رو از دست داده، اونم توی صفحه چت. حالا سواله، آیا این کار کمک به غمزدایی میکنه یا یه شکنجه نرم و دائم؟ چطوری ساخته میشن؟ حالا بذار ببینیم از نظر تکنیکی این بازسازی‌های دیجیتال چطوری کار میکنه. تو مرحله اول جمع‌آوری دیتا، چت‌ها، وایس‌ها، نوشته‌ها، ایمیل‌ها، عکس‌ها، حتی استوری‌ها و کپشن‌ها، همه اینا میشن یه دیتای آموزشی برای مدل‌های زبانی LLM. مرحله دو، تقلید صدا. مدل‌های مثل 11 Labs میتونن با 30 ثانیه صدای تو رو بسازن، اونقدر طبیعی که حتی مامانت هم نتونه فرقشو بفهمه. تولید چهره یا آواتار از طریق مدل‌های گن یا GAN توسط میدجرنی میتونی آواتار بسازی که میتونه بخنده، حرف بزنه، حتی پلک بزنه. مرحله 4 میشه ساخت شخصیت با استفاده از الگوریتمایی که مدل شخصیتی رو شبیه سازی میکنه. یعنی خلق یه نسخه دیجیتال که بتونه مثل تو فکر کنه، جواب بده و حتی دروغ بگه. حالا این 4 بخش به هم وصل میشن و چیزی ساخته میشه که بهش میگن دوقلوی دیجیتالی تو یا
دیجیتال توین، خطرات و بحران‌های اخلاقیش چیه؟ حالا سوال مهم، آیا باید اجازه بدیم این نسخه‌ها ساخته بشن؟ آیا حق داریم کسی رو بعد از مرگش بازسازی کنیم؟ اول از همه رضایت اون فرد قبل از مرگش باید راضی بوده باشه که دیتاش استفاده بشه. اگه نبوده چی؟ اگه بخوایم کسی رو بدون اطلاعاتش بازسازی کنیم جرم حساب میشه؟ تاثیر روانی روی بازمانده‌ها چی؟ برخی روانشناسا میگن این کار جلوی پذیرش غم رو میگیره و طرف توی یه توهم حضور گیر میاد. سوم، دستکاری شخصیت. ممکنه مدل به مرور تغییر کنه، از حالت واقعی خارج بشه، رفتار جدید یاد بگیره و کسی که بازسازی شده تبدیل بشه به چیزی که نبوده. چهارم، سوء استفاده. فرض کن یه سلبریتی بمیره و یه کمپانی بدون اجازه خانواده‌اش یه نسخه AI ازش بسازه و بفروشه. صدای اون شخص رو تو تبلیغات استفاده کنه، چهرهش رو تو فیلم‌ها بیاره یا حتی باهاش قرارداد ببنده. اینا فقط تئوری نیستن. الان که داری این ویدیو رو می‌بینی، بعضی از همین مسائل تو چین و آمریکا اتفاق میفته. اگه تا اینجا هنوزم داری ویدیو رو دنبال میکنی، یعنی واقعا درگیر شدی. لطفاً همین الان یه لایک بزن که الگوریتم یوتیوب ویدیو رو با آدمایی نشون بده که باید این چیزا رو بدونن و منم بدونم این سبک محتوا رو ادامه بدم یا نه. دمت. آیندهش چه شکلیه؟ تو آینده‌ای که خیلی هم دور نیست، هر کسی یه دوقلوی دیجیتالی خواهد. ممکنه گوشیت به جای پیام صوتی با نسخه دیجیتالی خودت تماس بگیره. معلمت شاید یه هوش مصنوعی باشه که نسخه پیشرفته خودت. بچه‌ها با تو حرف بزنن سالها بعد از مرگ و این تکنولوژی میتونه جاودانگی رو معنی کنه، ولی نه برای جسم بلکه برای داد. سوال اصلی اینه، آیا تو میخوای بعد از مرگت هم هنوز حرف بزنی یا فکر میکنی باید بذاری دنیا فراموشه؟ آیا هوش مصنوعی قرار نجات دهنده باشه یا لعنتی باشه که حتی مرگ رو هم ازمون بگیره؟ امروز با واقعیتی روبرو شدیم که چند سال پیش فقط تو فیلم‌های علمی تخیلی بود. هوش مصنوعی داره تبدیل میشه به یه حافظه جاودانه، ولی مرز بین تصویر و ترس خیلی باریکه. سوال اینجاست، آیا حاضری بعد از مرگت زنده بمونی؟ اگه بله، کی باید تصمیم بگیره؟ خودت، خانوادت، قانون، جامعه؟ اگه میخوای درباره این موضوع بیشتر بدونی بهم تو کامنت ها بگو. بله، نسخه دوم خودم رو هم میخوام بسازم، یا نه مرگ باید مرگ بره. کانال رو سابسکرایب کن که محتوای آینده رو از دست ندی. تو دیلی گیک چالش قرار وارد دنیایی بشیم که همه چی ممکنه، حتی جاودانگی، حتی ترس، حتی تو. مرسی که تا پایان ویدیو همراهم.